آن روز ما را در فرودگاه منع کردند. دستانم کمی لرزیدند، اما خاموش حجتها را دراز کردم. در همان لحظه فهمیدم که مهاجر باید همیشه آماده باشد. بعدی چند اجازت دادند رویم. یک کار از دوستان، از нол гирифтаям то охир мебаред. пули калон дорад. баъдаш дигар бепулиро фаромӯш мекунед. ما کار را آغاز کردیم و قریب یک ماه بدودیلگی کار کردیم. бародар, агар мумкин бошад, як каме пул пешакӣ диҳед, ба хона фиристем. парво накунед. тамом ки шуд, ҳамашро якҷоя мегиред. باور کردیم. گفتیم او از خودمان است. البته ما را فریب نمیدهد. اما افسوس وقتی کار تمام شد به او بارها زنگ زدیم، جواب نداد. به خانه اش رفتیم، آنجا هم نبود. در آن لحظه فهمیدیم که این بار کارت از دست بیگانه نه، از دست هموطن به پشتمان خورده است. ناامید روان بودیم. ناگهان او را در نزد طربخانه دیدیم با دختران. در همان لحظه فهمیدیم حق مهنت ما کجا رفته است. چرا این کارو کردی نامرد؟ ما به تو باور کردیم، برادر گفته. کدام پول؟ من اون پول‌ها رو کی‌ها رو از خود کردم. از من چیزی گرفته نمیتوانید. دیگرها کو بیگانه هستند، تو هموطنی ما هستی. چرا به هموطنان خودت این کارو میکنی؟ تو خوب میدونی که آنها از مجبوری اینجا میآیند. لعنت به تو و تو بر این آدما که به هموطنان خود رحم ندارند. بالا ایستید. برای این کارتان جواب میدهید. برای تماشای دوامش در صحیفه آبونه شوید.